تو چقدر خوشگل ماهی. خوشگلم. این سیتان؟ لباسات چقدر گرفتی؟ غذا نخوری ماما؟ کدش من میخوام برم رانندگی. بله؟ میخوام رانندگی. راننده؟ راننده چه؟ ماشین. نبودم. و یادت راسته که فاطمه خواست برای راننده چی کردن؟ 1000 تا حرف پشتر مونده را برد؟ نه الان بهتر میگه. الان چه ما فالو در اولا که هر جا برم بابا فاطمه برم بری بر بیایو. نه. نگه راننده برایو حداقل قوم بلد بود. سیدونم چه؟ کله. هم من منطقه ما اصلا بعیدونه زنگلچه پشت فرمون بشینه مسخره داره. ما چکار با مردم داریم؟ خب باشه فاطمه نه بدونی چقدر هی با موی بودن بچه دوارتا باشنگی گم هچه نانم دی بلانکه دی دیزای اون که بالاخره باید یاد بگیرن. حالا اگه نرن؟ نه ما باید برن. ما یک بعد با فاطمه کنم پشت فرمون. نه. حالا یاد گیرم. حالا برای اول باید بره آموزشگاه خجونو باید برم آموزشگاه. یاد بگیره. بعد درکنم گیر بدین تا اسم بنویسم. بعد یاد گیرودی واسه چه؟ گواهینامه داده واسه بیو بالاخره هم فاطمه هم خم همه کمک تکنی تا راننده این خوب یاد بگیریم. حالا اگه نرن؟ نه ای تو هم بدبیلی گم نره بشتی پشت فرمون. نه که مثلا عیبه روانون ما چکار با مردم داریم؟ در کل خود ای بدونه. بدونه. منطقه خود. الان خواهم رای کیلو سرطه حالا اگر به تلسون با ماشین رمز حالا تو سرطه سیاری. باشه. خب من رمز این چیلو که همون خیلی کلومه. خب پتو یه علا فاطمه میگم اول باید بره آموزشگاه یاد بگیره. تا یاد نگیره خود نیتر بشینی پشت فرمون. بعد که یاد گرودی گواهینامه دار واسه بیار تا آروم آروم بقیه. یعنی که گواهینامه رو بیارم رو به دسته؟ بعدش ها. داسته بشینم پشت ماشین؟ یعنی خدا بزنه دی یه لحظه زی و سر باید بلد بود. دی یه لحظه زی سر رای تا مخی آمو یه اتفاق باید بلد بود. با گواهینامه داشته بید. حالا یعنی تو پشت بریسی که خمران چه گواهینامه بگم؟ نه میگم پشت نیستم. ما تو که دیدی یعنی چه مردم سید مهمه. مردم مهم این خود مهمه. اما مهم نیستم. اما که پام دردی کنه قابل چه برن راننده یاد بشنم چه یه وسیله بشنم بیایم. هر دوم وسیله کن برای کلیش نهونه بشه کلیش نهینه بشه. اگر یه وقتی یکی یه حرف بزده ناراحت نبود. نه اصلا همین اینجا خونه همین ادراک بیشتر حرف میزنه. بیشتر همین خودم فامیلن حرف میزنه که آدم حرفی داره در حرفی داره میگم حرفی حالا که دوریه خب هست کم خدمت محمد دوره پوشت تفیر کنم نم بودی ولی برای اول که سرطنان پرسی گواهینامه فاطمه که میرد رو چه؟ کاره چند دام نه مصروش تو مثلا گواهینامه هم که بگیری خود راننده نیستی باید بعدهاش ما هی کمک کنیم تا قشنگ راننده خوبی بودی درسته؟ آقا خودی؟ کیشم نخوردی؟ بیشتر مامانی با برد به دکتر راستی بود؟ چی شرباتت خوردی؟ خب شرباتت بخور که چیز سما خوب شه خب می چشاش برم دخترم بیا اینجا بیا کاری دارم نه بکشش پایین لیلا بیا اینجا بخوای بدو برم تاج سره بدو برم گل دختره بدو برم شدم کی دوار منه؟ گفتی کی دختر منه؟ کی دخترمه؟ وی ناز نکن اینقدر خوشگلی ناز نکن مامانی مادر بست کی؟ مامانی؟ تو خوشگلی شدی بلم من خواهم رانندگی کنم تو میاد؟ چرا یاد بدم؟ میخوام خودم و دخترم دیگه بریم بابا جون
دلارم میخوام راننده کنم. دوست دارم. آره. دلارم میخوام راننده کنم. اصلا روغن نریزش. همین برنج خوبه بابا. این برنج هم پختی با همین گوشت که زیرشه خوبه. ولی اصلا روغن نزنی سرش بیریش بخوره تا خوب. کیه؟ نه بخالم نه. Pounds of giraffe ترکیش is من. the perfect meal for a grizzly-sized lion. سلام. راجوب کسی؟ خوبی خوشی؟ خوبی دارم میدونم. Duerme, ce de-aia m-am iar. Selam. سلام. Selam. خلاص تو دخالش. خلاص. Selam. ناس بعنا كنا خلي بوس بده خلي بوس بده خلي بوس بده خلي بوس بده خلي ماما بوس بده قولنا ناس بعنا سلام. سلامتی خوبی ممنون سلامت خیلی خوشم. سلامت. خوبی آمد؟ سلامت. لا يعني شيء شدي خش ما يخلى هذا شافوي دي لكوي ايش لكوي باقي में बस आना है باقي में Selametli kuşu bugün. البته میخوای داره دوا و اینو داره شاید که به استفاده کنه یم زانی داشت که خانم باشه خلاص میدونم که داخلی نه زن خدایم بهتره بگم در میگم واش شهر دیدم خونه یعنی مدت یعنی اونم داخلش یا اوجه داخلی و داخلی لما باشه در چون یه فشارش اونم با هم هستیم نه زوش بسر بچه و یا مثلا نه تناول کلا گفته خاله دست در نکنه گفتی نه دست در نکنه خاله گفتی بغل خاله بغل خاله بغل دی بانه هنگه خاله یا بیا انا نقوم بقول بيا همین راه نهار خانم تیزه گوداوی گم قرآن می‌نویسم در کامره مثلا زن جامعه گندس نهار گودا در که راه مشترش که نمی‌دی چون که صبح چهارشنبه حتما باید راه خونه برسونم میرای ها اومه کازم مقال آورم شوان خوسی صبح زی کازم راه من راه راست کارش یک مریضی که لگیرم الهی نبینی که این بدنم واسه درده و سخونه دوم پای دوم درسته دوم ندید مینا قضا بخورم نه هیچی مردم در مفتم در همین زن جمعه گدا پتاق سازم سری میری اگر رای مریض رو دیدم اونو نظرش رو بگم چقدر سرم زیرم چقدر سوزن زیرم شربت خراب دایده خوب دست
تاکسی ها اون ما من نمیدم وان کیسو بالا. تی باش کار میکرد. مثل رسید امیرو میرزا. یادم تشکر. یکی بیشتر بیشتر راه چون نه. آوتون نموشه بالا. اگه چون آوتون نموشه ده یبرتی بومه تا دهتون میستم. اندال ماما. نه خواست میکرد فاطمه بگم برو. شاد می‌شم. رئیس رستورانی. حالا اگه دستت چشه مشغول اگه دستت چشه کن حالا اگه دستت در 15 روز بخیر فصل چهار آیا خود دنبت برم و بستی ماسلانی رو میدونم دنبا برم قشنگ چپور رد کنه اصلا خیلی پارویه تا پشیش رو فاطمه میتیلی یعنی به خیلی چند نکشه درسته صبح اون باید کشه 4 روزه ده هفته که روی صبور رد گرفت الان نگوز چهار تا بخیر خلاص صبح باید کشه دیدن سبزیتونه چه با پایشون که سیتو پایشون همیشه با مریش همه چی شیرو بهتون میده شوری پایش کیلو رفتار نمید میزیدیم دیشی سر راشت موقع تبیده کنی دارو من خیلی خلا چه؟ همی ساعتی که باید کن سرش من آبایی چشمه اه؟ بهشون چینی؟ نه ها نه خوبه ریحون نه این ریحونی که نه ما نه چه با نه همیشه سوس هم نه؟ خانه من صورت دورم خاله تو میشه خاله میشه خاله دخمه حیفه ما یه انگشتم خاله یه ملاس جرم مشابسه بیار برام سر نظارت بیرون مهندی جرم مشابسه بیار فرکر یه خدا نفات اجار کن اما خیلی هدای باید کنی فامد را رو مشکلش دارد گبره خورده یه چیزی یه خورده به آر بیمه چکو باید ذره تخمون برسه بابره دار مانم دیکا بشنش بیخواه انا برها خوبی میشونید بیان دویده کنم دامش همون دویده هم داره که بودارم بیان من 13 بودم نشکم 13 میزنم همین طوری که میامتیش میزانم کرده که درد میکنم نیپاتی عمل کنم درد میکنم باید 13 میزنم نشکم حقیقت برنم و درو بشکم شنبی هم یه بشید
هم مثل میاد. خانوم بیا. کیه؟ سلام خوبی؟ نه کیومه؟ نه یه ساعت است. خوی خاله سلامتی چی کنی؟ چه خبر چی خوبی چه خبر؟ خوش اومدی؟ کیومه بی خبر؟ چی کنی؟ چه بی؟ مادر که چشمی؟ میخچزه؟ هلا بهتری؟ بزرگ هم هست میخچه ساعت 6 امام ورداشتیم با یه ماشین آرپسی رو ساعت 6 من دید حالا ساعت 1 12 به نه با خدا پس صبحونه چی خواهی؟ آره لازم تو زنگ زیگو بیرو انا ساعت 4 صبح من خوب یاکی من باقیش 4 صبح خبره کجا دیگو با حتما ماشی آسون بری دردش تو همه ممول استین تا ساعت 6 می مجور دیگو وزیمه ولی مزایزه مپیا پیا بساش میا بگم برگرد برم اینو بیاش بگم نه دخلیوم یکی جو برگرد برم تو بابا برگرد بیارسی انگار سرحالتر رو بینه نه به ایره رایی نه به نظر ده مثل سرسوال نکه تامینه بهتر رو بیا تامینه نه در آن اون ایده انجام حالا تامو ببرمونه ما ننده نیایم شان رنگ که کمر که سکته گیروش بهتر رو بیولو؟ من نیزم خب ایشالله ایمان شهر کردیم ما یه باشگاه یه مشکلی پیش اومده بی رایم شهر کرد نه ده ما خواستیم بیم مامان اسمان گم تابون دومه ما کمر زمینه تمام شو همیستیم تیش سوزی دوباره مقرمونه من نبام برد مرسندون دوباره میره امیرون نه ده ما جر نیکنه ده یه شهر امیرون یه شهر سندگون بله من دامه دو پرده رای کجا هاشا اونه کمر سرده نگاه رای نه سندگون ها آبادیم رای من سندگون نگاه اونه دوباره میونه ما بونه ما چه شکل دیگه باید تدوی دوزده خوبی دوزده ماما یه خو غذا برسی ایدی خوام برم کارخونه ایدی باری؟ ها برم یه خب وام میسیم که صاحب کارش دزله که پیدا کرده میخوام پیش پس با نه ما ده کل پاسم ده رای ده بانجر کردیم اگر ده بانجر نکنه خوین ده خب کوزی بارون زه ما این سی آنفولانزا مدارس باشگاه همه جا تعطیل کرده تازه خانواده هی یومن هی گم خستیشه تعطیلش کردیم فکر کردم مثلا ما درس تعطیلش کردم گم نه به خاطر آنفولانزا تعطیلش کردم دایی چند باشگاه نیمده لیبل باشگاه؟ فعلا باشگاه تعطیل رو بیم تا آخر هفته اصلا همین آنفولانزا خیلی بدی اومد لنان ما تو خونه دو شد چه خوبی چه هرچی گذشت برو بس شما نه دست دارم هیچی نیست من آسرش؟ چرا سر داره بگیر یارشون؟ ها یاروش من تو قابل نکنیش؟ باش دست دارم فرداری؟
دیگه خیلی سخته، خیلی سر اصلا اعصابه. خیلی سر مغزابی کلا هنگ کرده بیا. همین سابکار ایدی آه اون روز بی که رای بیم کارخونه بلال درست که بیا خب همون رو دیام با بیتری بیایسی کارگر غذا درست کنیم گم چطور با ده غذا که ایدی یاره سر کارخونه خوره خوشمزه یه خودتون درستش کنه گفت بعضی وقتا هم خون درست کنه و علا بعد موقع ما هم درست کنه نونم کورن شید دیام درومه گویا که اگه بوبو بیوسیش درست کن اخم یه کارخونه ده افتتاح کنی داخل اون کارخونه هم یه خونه هم یه اتاقی دمت او رو زندگی کن هم این کن اسمش نه هم آشپزی بکن سیشون هم یه باقی هم مورد هستن درختل او به هرسبه بعد با فکر کنم ولاده نونم خوبه. چقدر جدیه اگه راست بگو خوبه. من ناراحت ها بین که ما اینجا تیدیده هم درامه گه نه اتفاقا خوب کردی و میسی بچه این کبابی هم کردی بلا این پیشنهادی هم دفعه حالا بینیم من چیو ولی درامه گه یکم توی 2 ماه طولی کشه تا یه سنگبوری من همون کارخونه که خانم درست کنن حسک یه 2 ماه طولی کشه انده خوبه مثلا نقل مکان کنیم او رو اجاره هم دنیدیم خیلی خوب اگه راست بگم. حالا تا بینم من راست بیانه فعلا انگار توجه که وقتی بدی یا سی آدم همه بدی ال سمت آدمی ها وقتی هم مثلا خویی یا همه خوشی ال سمت آدمی ها همینجور معمولا الان واقعا هم مغزم آرومه هم خدایی که همیشه اون چیز که همیشه بعد هر سختی آسونیه خیلی خوبه آدم سختی که تموم کنه آسونی هم بالاخره رسه. شهر صنعتیه. الان که دلم بارونم مونه بیشتر بلنده بود به خاطر میانست برن اینو بمش خب تا بعدش کارت کن شما کارت چیزون کارت باش.
اینا؟ نه بابا دوم اذیت کنم. Vedete uso? خانومم برو داخل دفتر تا خسته نبود. خوبی؟ سلامتی؟ خسته نبود. با عقل به کارتون بودم خواهدم اختیار داریم. همون وامی که ایدی تتون سیبی خواستم بودم چقدر کسب کردین به حسابش. خب مثل اینکه 5 میلیونه بله حسابتون 5 میلیون وام سیده بله علامه پس بدین ما پس بیام نه اشکال ناره دست در نکنه ما دوزد دیارم پداو بیان بله دارم کم کم تصفیه کنم میدونم بیو و اقصاد ماهانه بیم ولی همه را تصفیهش کنم خیلی بهتر ترسان در شرمنده رو فعلا اینه رو بسکنین بشمارین 20 من سر 20 نمید کمه 20 تومن ها نداره درسته سی تومندش هم شبای کانستون شوار کارت نبیم این شبا کانستون دستون در نکنه گرفتاری دستون گیروین بید حالا ایگون با حقوقش یه چیزی که هست نیه بود درسته؟ نه دیگه حقوقش بشیدیم حالا دیرم این چون 50 تومن این کردم اون چیزی که به حقوق ایدی کم کرده سودش بود درسته؟ بله سودشه که از سنش کم کردی بقیهش هم خب الان تصمیم کرده هیچ چیزی میخواد درسته؟ نه ده هیچ چی میخوادم یه درستی بود من شماره کارت اینا دست در نکنه حالا اون باز اگه نیازش داریم برداریم حالا نه ممنون تشکر داریم یکی ریم چشی بان یعنی که اون پیله خانه پسیدیم ای درشته رو بایندیم بلا خورداریم بس اشکالی نداره مدام کارت میگه با باید جازه سلامت من سیکی خاموشی ها رو نسیدم مثلا آدم زحمت دوستش بیا بیا چه میگوشه قربونه دست در نکنه